کتاب صراحت تمام عیار نوشته تیم اسکات به مدیران کمک می‌کند با صداقت و دلسوزی ارتباطات بهتری با تیم‌های خود برقرار کنند. بخش زیادی از زندگی ما سر کار و در ارتباط با همکارانمان می‌گذرد و خوب و بد بودن این روابط بر کیفیت کل زندگی ما تأثیر می‌گذارد. در این بین مدیران نقش بسیار مهمی در ایجاد فضای کاری مناسب دارند. مدیران خوب می توانند شرایطی ایجاد کنند که هم باعث رشد و سودآوری کسب و کارشون شود و هم باعث پیشرفت و روحیه خوب اعضای تیمشون شوند. از طرفی مدیر بد می تواند شرایط را اونقدر پیچیده کند که انگیزه و روحیه همکاری اعضای تیم نابود شود. اما چگونه می توان هم هوای افراد سازمان را داشت و هم از آنها انتقاد کرد؟ چطور میتوان هم اعضای تیم را به چالش کشید و هم به رشد آنها کمک کرد؟ کتاب صراحت تمام عیار به مدیران کمک میکنه تا روابطی مستحکم با کارمندان خود داشته باشند و در عین حال رئیسی قاطع باشند. برای اطلاع از به‌روزترین کتاب‌های توسعه فردی و مدیریت فرآیندهای کسب و کار حتما پیج اینستاگرام ما رو دنبال کنید و به سایت drsinaaria.com سر بزنید.